دیون اخبار الرضا نوشته مرحوم شیخ صدوق رحمه الله جلد اول، در اینجا در صفحه 310 امام صادق علیه السلام به او فرمود که مادامی که آسمان و زمین ساکن هست تو چی باش؟ تو تکان نخور تا زمانی که از آسمان شما صیحه را نشنیدید. یعنی تا زمانی که علائم ظهور امام زمان علیه السلام، علائمی که اونایی که ملحق به ظهور حضرت است اونها واقع نشده، از آسمان اسم حضرت را نشنیدید. و اون زمانی که جیش سفیانی ظهور بکند و ضعیف اون بعدم صبر کنید جیش سفیانی چی بشود؟ زمین او را در نزدیک مکه ببلعد. اون زمان تا اون زمان شما از خانه‌تان تکان نکنید. علما وظیفه‌شان چی بود؟ امر بالمعروف بود که از پادشاه ایران، حاکم ایران میخواست که تجاهر به فسق را کنار بگذارد و تظاهر به دین و خدمت دین را صادقانه اون چیزی که وظیفه‌اش است طبق قانون اساسی انجام بده. پادشاه هم حتما این حرف را قبول میکرد.